هیچی به تشویش نمیاندازد برای آنکه من در دولتی خوب زندگی دارم و آرام آباد. آرامی مرا راننده ها خلالدار میکند که وقتی که ما از پیش خود میگذریم راننده ها در سویتافور سبز به ما راه نمیدهند و سیگنال داده با دست اشاره میکنند که تیزتر گذرانند که آنها سویتافور سبز باید که راهگذرا را راه دهند آنها راه نمیدهند و باز هست از حالتهایی که ما در سویتافور سبز تا ماشین هم نباشد وجه در ترس هستیم که یکی ناگهان ماشین آمده در سویتافور سبز هم گذشتنشان ممکن است. در شرایط امروزه پیدا نمودن مبلغ و پیشبرد زندگی است اصلا چیزی همه خلالدار میکنه اگه شخص چون که امروز همه نرخ نو این وای کار و بار آزاد هستند برای همین یگانه چیزی که در فکر عقل صاحب خانه هست همین آرامیش ما را چی خلالدار میکنه؟ آرامی ما را همیشه گفتنیم که صفی الکشو بیشتر شده همین آرامی ما را خلالدار میکنه بیشتر لذت میکنن و خیلی میخوابند برای جای خیلی که برای جام خیلی که این مدت کمتر چی میکنه ده خلالدار میکنه بعد بیشتر شده انده این صفی الکشو بیشتر شده همه آرامی مدت در این پایتخت روزی 22 شدگیان ما چند بار مشروط کرده میشینیم مثلا خواتیر میریم کیسامون قپیده میریم وقتی که ما از نزد اساساً مکتب‌های تحصیلاتی همگانی میگذاریم این آواز به نهایت بلندی بچه‌ها میباشند که آنها با آواز بلند گفته شنید میکنن میخندن شوخی میکنن بعد در ایستگاه‌ها بیشتر وقتی که آدم بسیار جمع میشود اکثریت آنها مثلا خوانندگان رو که تشکیل میکنن البته آواز آنها نیز به نهایت بعد در نقلیات وقتی که دانشجویان بعضا وقت گروه سوار میشوند آنها نیز به گفتار خود وای نمیکنند اهمیت نمیدهند فکر نمیکنند که مثال در نقلیات آدمان کلانسال سوار است کودکان سوار هستند